یکی از عزیزان سوال جالبی کرده بودن. سوال البته اورژانسی اصلا نبود و سوال این بود که من هر چقدر که دهن دره میخوام بکنم اصلا نمیتونم این کار رو بکنم، یعنی احساس خستگی و چیز دارم و میخوام دهن دره بکنم ولی اصلا نمیتونم این دهن دره رو انجام بدم و آیا این بیماری هست یا نه. ببینید دهن دره یا دهان دره یا یاونینگ به قول معروف یک واکنش بدن هستش به صورت طبیعی. در یک سری از حیوانات هم دیده میشه، نه همشون. گویین که در حیوانات دیده شده که دهن دره کردن بیشتر ناشی از وارنینگ هستش. خیلی جالبه، نه ناشی از خستگی و خواب‌آلودگی اونطور که در انسان دیده میشه. حیوان‌هایی که دهن دره میکنن بیشتر دارن هشدار میدن به اطرافیان و یک اعلام خطر هستش. منتها در انسان دهن دره کردن در یک سری شرایط خاصی ایجاد میشه که عمدتاً بیخوابی، خستگی هستش، بی‌حوصلگی، دیپرشن هستش و انگزایتی. کسانی که دیپرشن یا انگزایتی هم دارن حتی اگه خستم نباشن و 20 ساعت در روز هم خوابیده باشن باز دهن دره میکنن. واقعا معلوم نیستش که مکانیزم دهن دره چیه. یک سری تئوری ها اومده بودن میگفتن که هنگامی انسان دهن دره میکنه که اکسیژن خونش افتاده باشه پایین و CO2 رفته باشه بالا. بعدن اومدن دیدن که همچین خبری نیست. چرا؟ برای اینکه درسته که شما وقتی دهن دره میکنین یه نفس عمیق میکشین و ظاهرا اکسیژنتون میاد پایین، ولی در عمل وقتی که اکسیژن خونتون رو با یه دستگاه اکسیمتری چک کنین برعکس میفته پایین، به خاطر مکانیزمی که دوباره واردش نمیشین. پس در نتیجه نیاز بدن به اکسیژن و نیاز بدن به دفع به اصطلاح دی اکسید کربن مکانیزم توجیه شده‌ای و توجیه پذیری واسه دهن دره نیست. بعد اومدن گفتن که شاید دهن دره در اثر اختلال نوروترانسمیترهای مثل سروتونین و دوپامین در داخل مغز ایجاد میشه که باز هم این تأییدی بر این تئوری این هستش که در افرادی که دیپرشن و انگزایتی دارن ممکنه بیشتر ریسک این مسئله وجود داشته باشه، ولی این هم هنوز اثبات شده نیست. یکی از چیزای جالبی که به اصطلاح دارن روش کار میکنن و با کمال تعجب یکی از کشورهایی که خیلی روی این مسئله داره کار میکنه به اصطلاح ایتالیا هستش. حالا نمیدونم چرا اونجا مردم آیا بیشتر دهن دره میکنن یا چیه مشخص نیست، ولی دیده شده که نیاز مغز انسان به خنک شدن و افت حرارتش باعث به اصطلاح دهن دره به اصطلاح باعث دهن دره میشه. چرا که دیده شده که میدونید که دهن دره حالت ارثی داره، مصری داره، یعنی یه نفر که دهن دره میکنه کسی که کنارش هم باشه دهن دره میکنه. دیده شده که اگر فردی که کنار یک کسی هستش که دهن دره میکنه بذارین ولی از قبل 2 تا آیس پک یا 2 تا بسته یخی رو بذارین در 2 طرف شقیقش، این اتفاق نخواهد افتاد. و بعد اومدن با یک سری آزمایش‌های دیگه این مسئله رو تایید کردن که در واقع دهن دره کردن نیاز انسان هستش برای کاهش تمپرچر یا کاهش حرارت داخل مغز. منتها در کسانی که دهن دره نمیتونن بکنن، بیشترین مسئله که دیده میشه اختلال آسم یا اختلالات تنفسی هستش که باعث این مسئله میشه. یک، یا اینکه این افراد به اصطلاح مشروبات الکلی مصرف میکنن، چون کسایی که مشروبات الکلی مصرف میکنن با وجود اینکه خستگی شدید پیدا میکنن ولی نمیتونن دهن دره کنن، و یا کسانی که دچار دیپرشن هستن. پس این هم جواب ایشون.